کلالی یا سفالگری یکی از صنعت‌های کهن در ولسوالی استالف در شمال ولایت کابل است که از گذشته‌های دور در این منطقه رواج داشته و از نسل‌های گذشته به نسل فعلی با عنوان میراث با ارزش فرهنگی در قالب صنایع دستی رسیده است. سفالگران در این ولسوالی به صورت سنتی با تهیه کردن گل مخصوصی به نام مکن و تولید صنایع سفالی می‌پردازند که از گذشته تا کنون رقم قابل ملاحظه درآمد این مردم برای گذران زندگیشان را تشکیل می‌دهد. آنان پس از تهیه مواد اولیه و گل مخصوص آن روی چرخ‌هایی که توسط پا آن را می‌چرخانند، انواع ظرف‌ها را توسط دست آماده می‌کنند که پس از مراحل طرح و دیزاین، رنگ‌آمیزی و سپس پخته کردن آن در کوره آتش به بازار فروش عرضه می‌کنند. مردم استالف که بیشتر زراعت پیشند، در تولید صنایع کلالی در افغانستان نقش بارزی دارند که از گذشته تا کنون مشتریان داخلی و خارجی خود را دارند. در فرایند تولید صنایع کلالی در این ولسوالی، مردان و زنان هر کدام در تولید این صنایع سهم دارند. اما آنان میگویند پس از تحولات سالهای اخیر، میزان فروش صنایع کلالی در این ولسوالی چندان رضایت بخش نیست. کار ما کسب کار کلالی است. بازی کسب از باباهای ما و پدرای ما ماند، از پدرای ما بر ما مانده. که پدر خود کار میکردیم، بعدا که پدر ما خدا مغفرتش کنه فوت کرد، بعدا که برادرای ما بود، برادرای ما که باز هر کدام در اختیارات خود شدن، در زندگی خود مصروف شدن. ما خدا را شکر کاسه کلالی که به نام کاسه شورباخوری استالف یاد میشه، از سر قابش، کاسهش، ماسخوریش، گیلاس، چاینک، غوری های خرد کلان، دیگه هیچ کدام چیزی نیست که ما کدام کمبودیات داشته باشیم که ما رو بگوییم والا این میشه ما جور کرده نمیتونیم. از خارج چینی میاد هیچ استفاده میشه، هیچ ما هم چینی رو میتونیم جور بکنیم اگر همونطور یک وسایل خدا بخواد که دسترس ما قرار بگیره. دیگه از اینکه دسترس ما کدام چیز قرار نداره، از توان چیزی که از توان ما میرسه ما این کار پیش بردیم و پیش میبریم. تقریبا 35 سال میشه که همین کار رو پیش میبریم. از پدرای بابا و پدرها، از پدرها بر ما میراث مونده. مدت 21 سال تنهایی کار کردم. از یک مشکلات ها پیشوی آمد، رسیدگی نتونستم. فعلا در حدود 11 سر عیال هستم، فامیل ما و خودم شخصا تنهایی کار میکنم. بچه کلانم اگر خدا رو شکر خدا کل مجال صحت نصیب کنه اورم از پای کار فلج است. اگر او روی کار می بود یک دست سبک بود. از دیگه مشکلات ها پای در پای آمد، رسیدگی نتونستم. همراه برادر دوست ما حسین آقا همراه مدت 8 سال میشه که شراکت کار میکنیم. دیگه از بابا و پدر، از پدر بر ما دیگه میراث مونده، می صنایع دستی ماست، همین رو ما پیش میبریم. سفر پرسان رسمیات و از
خانه کشید برماری ولی باز کشیدم کم نخورد که ما شمالی نیستیم شمالی بار که مطور رازی همی استالف نام و نشانش سر همی صنایع دستی است. صنایع دستی که سر تورستا است. از مملکت خارج سابق که رفت آمد دمی ولسوالی استالف بود. خارجی که از خارج در ولایت کابل داخل می شد به نام افغانستان در ولایت کابل که مرکز عمومی ماست. یکی که می آمد اولترش بامیان می رفت که بامیان هم یک جای تاریخی است. بعد از بامیان که خطا می خورد در ولسوالی استالف می آمد که یک جای صنایع دستی بود که مملکت خارج به صنایع دستی بسیار علاقمند هستند. که باز می آمدن دیگه دمی کسب کار کلالی و بسیار علاقه داشتند. اینقدر علاقه داشتند که بسیار زیاد. باز که امو که می خریدن یک غریبگی بر ما مردم میکرد. باز چیز خودشان می خریدن می رفتن چیزی با شرایط آرام بود که مملکت ها آمد رفت داشتن مردم های خود ما در مملکت ها وارد میکردن می بردن که چندی بارا مثلا 5000 4000 از می بازار ما جمع کردن کسی های خودم افغانی های ما امکانات بود که باز می بردن خارج خرید فروش می شد بر ما بسیار یک کار غریبگی کم بیش خوبش بود نظر به عالی حالا این میشه ما داریم دیگه خیلی دور خیلی میبریم موجود رقم دیگه جالش هم نکنیم گل ما به نام گل مکان یاد میشه اصلا که مکان زیاد است و این مکانی که ما استفاده میکنیم حساب ظروف این مکان خاص است مخصوص است. گل از این یک تپه کوس ونمو گل از اوج ما میاریم در موتر کی را آوردیم در پیش روی کارخانه خود دادم بین اولی هر کسی کارخانه شخصی نیست که در یک کارخانه باشه که یک نفر هم اولی شخصی داشته باشه و هم یک کارخانه داشته باشه اونمو یک خانهش است دونمو خانهش از نگاه از اینکه جای جایداد نیست دونمو خانه خودم کارخانهش است هم خانهش دونمو جمن دازه که تمو 4 تا طفل خونمو گل غربیل میکنه و میچکن اونم گله که باز غربیل کردیم ما یک جای دارم جای مخصوص که بر حساب نمی کارخانه میگیم کنج آخر میگیم آدم کنج آخر بازی رو یک آخرک میکنیم دازو او مندازیم گل قطع میکنیم که دلاش بیر یک نفر لغت میکنه با توسط لغتی گل پخته میشه بازی گل تقریبا بعضی کسی که در یک توانمند باشه در 1.5 ساعت میتونه که جور بکنه باز کسی که در یک توانمندی نداره ضعیف است تقریبا 2 ساعت 20 دقیقه دوام میکنه تا که گل پخته میشه ریال بنده صحیح سر شگام سوالم که میتونی کی چیز که انداختی بشکن بگی
بازی گل که پخته شد دیگه اگر استادش اگر راحت بود یا خودش بعضی یا خودشون هم گل خودم لغت میکنه و اونم ساخت سازش هم خودش میکنه و گل ما یک جای گل ماله میگیم دم سر گل ماله بالا میکنه که اونم گل به توسط دست این گل فشار داده مالش کرده خوب مالش میده که یک دانه سنگ هم اگر قدر یک ماش هم میباشه اونم هم ضرر کننده است که اونم هم باید برای هر چیز در غربیل برآمد هر چیز دیگهش که میمونه وقتی که زیر دست سیر مالش میکنه و اون نفر وظیفه‌اش است که باید او بکشه به هر شکلی که شود او رو باز میکشه او استاد کارش یا پدرش یا برادرش سر چرخ جور میکنه ما چرخ میگن بعضیان ماشین میگن که از ما مردم ماشین نیست اونمو چرخهای پدری است که به توسط پای اونمو چرخ ما دور میتیم روز یک 50 یا 100 دانه که ما جور میکنیم بازی 10 هفته مانده میشه بعد از هفته به وتر که میشه باز ما ورتپک میگیم که ورتپک میکنیم پونش بعض داغ دست که در داخلش میمون داغای دست باید گم شود به توسط از تپک گم میشه بازی که به توسط تپک گم شد یک سال 2 سال دیگه می 10 هفته میمانه که به وتر میشه امروز یک کار که داریم مخصوص امروز از زور کابایش میگیریم بعدا میکشیم هفته باز هفته خود خلاص شد بعد از هفته باز زیر با مسترتش هر کدوم خیلی خیلی دسته میکنیم بعد داخل کارخانه میبریم باز یک رنگ داریم به نام گل سفید میگیم به اصطلاح رنگ مالا استر میگن باز یک استر میشه باز نقش کنده میشه بعد از نقش کندن و استر خلاص شد باز رنگی است به نام سندر میگیم که به نام هندوستان میگن دیگه اصلا نمیفهم که از کجا میاد پاکستان بر ما وارد میکنه ما از خریداری میکنیم و یک سنگ داریم به نام ما اصلا گوار سنگ میگیم در ساحه غربن میباشه که دوباره رفتیم از اونجا آوردیم خودم به نام تیک یاد میکنن اون سنگ و بسیار به اصطلاح آغورای توچگی است از ما بسیار آغورای بسیار کلان تقسیم هر سنگ از یک
یک کنیم سه دو سر وزن داره که امروی زور میکوبیمش. گروه بس لوابی از زور میگیریم که امروی رنگ گت میکنیم. ما یک رنگ دیگه به نام مس که از وام من داخل کوره میمونیم، از کوره برم زور میتکنیم و لوابش میگیریم. این رنگ به نام سنگ است، به نام گوارسنگ. ما از قربان میاریم چون که مردم به نام سنگ تیکه میگه دست و پشتو، ما به نام گوارسنگ میگیم. موزینی سندوری است که از هندوستان وارد پاکستان میشه، از پاکستان موزی بر ما میارن. اون رنگ برگ درختی از این جور میشه. اون رنگ بانجانی گفتیم این یک موادی است که به نام سهی میگیم ما اصلا. قبلا یه بولتی با خود ما وطنی استفاده می‌کنیم، از پاکستان بر ما میاد. این به نام سهی میگیم و این رنگ بانجانی بر خود میگیره. موزین یک نوع رنگی است به نام شیشه. این باز هر چهار رنگی میکنیم از استفاده میکنیم، امروز گد میشه. نقشکاری و گپ سخن سرنم سیاسراست. دختره که خود باشه سیاست کلان باشه، مقصد کار نقشکاری و گپ سخنش مکمل سر سیاسراست. وزیر روز 50-60 دانه جور میکنن، نقش میکنن، یک جای میمونن تا وقتی که 1900 که با یک کوره آماده میشه. با یک کوره که آماده شد بازی رنگکاری کار داره. صنف دوی مکتب 9 ساله بودم که در اسامی وقتی که اسامی یاد گرفتم امی کار کلالی را کردیم و نقش کردن یاد گرفتیم. از صبح که چای میخوریم میاییم و تا دیگر یا شام در اینجا میباشیم کار میکنیم. خوارایم هم کار میکنن و بیادرم هم کار میکنن. بعد از رنگکاری بازی اونمو استاد کاری که استاد کارش بازی دم کوره ما داش میچینه که ما داش میگیم بازی رو داش میچینه. این تقریبا داش که چین از سر صبح که داش مدره تا 2:30-3 بجه که داش خلاص میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله. که خلاص باز وقت با آتش میکنه، نبود سبا یا چای خورده یا نماز خوانده بازی رو آتش میکنه. تقریبا 7 ساعت، بعضی کورا 7 ساعت 6 ساعت تا 9 ساعت او کوره باز فرق میکنه. 150 که پایین بالا میبره 100-200 وقتش هم
در آتشکاری ضعفتر کمتر میشه. باز 7 ساعت که آتش کردی یا 7 ساعت بعد که بازی میفهمه که داش پخته شده. ترموزم بابا. اینا چون در دادگی چیزم بابا. شمال میزیم و چون میسوزانش. یک نمونه ما داریم، ما نمونه میگیم، یک توتی کاسر باز یک جای میمانیم، یک غارم داره به نام سری مرغک که باز اجور سیل میکنیم میفهمیم که مال پخته شده. که دیدیم پخته شده باز دان ازیر قید میکنیم بعد از 7 ساعت 8 ساعت بعد. بازی تقریبا 8 ساعت یا 9 ساعت دیگه بازی مال تا وقتی که یخ میکنه. یک 10 ساعت که از سر دیته نشه از کوره بیرون که بکشیم باز بازی خراب میشه میکفه. و گرم میباشه در سردی که برای باز میکفه. 10 ساعت 9 ساعت بعد بازی که از داش کشیدیم و سابقه بود که از پیش ما این امیج جنبست می آمدن میگرفتن میرفتن. امکانات بود، فروشات بود، به ما نیاز نبود که ما در دکان خود تا کنیم. حال نیاز مردمان نیستن، آرامی نیست، فروشات نیست. باز یک دکانه گرفتیم دیگه نمور مال که از کوره برآمد باز موتر میجی میاریم یا موتر یا خرکار، کسی که خرکار آمد در خیریه ما که سر مرکب هم تا میکنیم. باز یا در موتر یا سر مرکب گیر تا میکنیم دم بازار دم دکان خود. کسی دکان داره، کسی یک معامله دار داره. ما کس معامله دار فعلا نداریم، یک دکانک داریم دم دکان تا میکنیم. باز روز یکی 2 تا 4 تا 5 تا 10 تا دیگه خریدار به 100 تا بوگوی میدیمش، 1 تا بوگوی میدیمش که کسی نبیان تا بگه دم دکان هستیم باز دکان خود بگه قایم میکنیم میخیزیم میایم دیگه. خدا بخواه که یک آرامی شود که ما دم کسب کار خود دم کسب خود کار بکنیم و دکان ما با یک نفر دیگه تقرر بگیری که یک لقمه نان از دکان پیدا کنه. ما دم کسب کار خود دم بین خانه خود می کسب خود زنده نگه داشته باشیم، زنده نگاه کنیم که کسب کار ما دم خانه ما جای ما بچله به مثل سابق.